با شروع 30 سالگی به دلیل کاهش کلاژن بدن و کاهش تراکم استخوانی پوست ما یک سری تغییرات عمده داره. همینطور پوست ما تمایل داره که به سنین جوانی برگرده و مقداری چرب میشه و حتی امکان داره شما جوش‌های هورمونی بزنید. به خاطر همین دلایل تصمیم گرفتیم امروز رو اختصاص بدیم به روتین مخصوص 30 سالگی. با من توی این ویدیو همراه باشید تا با هم یاد بگیریم که از چه موادی استفاده کنیم که این تغییرات رو به حداقل برسونیم. خیلی خوش اومدین به چنل پریا سل. من پریا هستم، کارشناس علوم سلولی مولکولی. امروز ویدیو هیجان انگیز داریم از مقایسه دو کرم مرطوب کننده، یکی از برند درمالیف، یکی از برند راکوتن. توی مشخصات کرم راکوتن اومده که این کرم مناسب پوست‌های چرب، حاوی گلیسرین و ویتامین B5 و توی مشخصات کرم درمالیف اومده که این کرم مناسب پوست‌های چرب، حاوی گلیسرین و سالسیلیک اسیده. قیمت این دو محصول طبق سایت دیجیکالا در آبان ماه 1403 به این صورته. این از کرم راکوتن و این هم از کرم درمالیف. درسته که سن تایپ پوستی نیست، ولی وقتی دهه‌های زندگی تغییر میکنن اتفاقهای خاصی رخ میده که روند و شباهت‌های یکسانی دارن با هم دیگه. پس اگر داریم وارد 30 سالگی میشین یا 30 ساله هستیم یا حتی 20 سالتونه و دارین این ویدیو رو میبینین، این ویدیو قصد نداره شما رو بترسونه، بلکه میخواد به شما یه قدرتی بده که بدونین باید در انتظار چی باشین در آینده و بتونین برای سالهای آینده مجهز و آماده باشین. اول بیایم به طور خلاصه در مورد تغییراتی که قرار تجربه کنید صحبت کنیم. در اواخر 20 سالگی و اوایل 30 سالگی بعضی موقع همونطور که گفتیم پوست ما تمایل داره برگرده به سن جوانی و پوست ما چربتر میشه و حتی امکان داره که جوش‌های هورمونی بزنیم و این چیزیه که خیلی از خانم‌ها باید ازش آگاه بشن، چون اغلب اوقات سورپرایز میشن و نمیدونن چطوری به اون رسیدگی کنن و نمیدونن به این اتفاق حمله کنن یا اصلا نادیده‌اش بگیرن. به طور کلی بخوایم بگیم ما 4 تا نقطه اوج پیری داریم. نقطه اول اواخر 20 سالگی و اوایل 30 سالگی شروع میشه و خب نسل ماها از نسل‌های قدیمی‌تر زودتر از این قضیه آگاه میشن و این به لطف سوشال مدیا که ما بیشتر خودمون رو توی عکس‌ها، فیلم‌ها می‌بینیم و خودمون رو مقایسه می‌کنیم. به طور کلی این تغییرات در طول 6 ماه شروع میشه و به این صورته که احساس می‌کنیم پوستمون داره به سمت جلو کشیده میشه و اکثر افراد نمیتونن به تغییراتی که در حال انجامه اشاره مستقیم کنن و بگن دقیقاً داره چه اتفاقی میفته، ولی همه ما میدونیم که پوستمون داره تغییر میکنه. نقطه اوج بعدی در اواخر 30 سالگیه و در طول 1 ماه شروع میشه و ابروها به سمت پایین کشیده میشه، حس میکنیم گونه هامون داره صافتر میشه و افتادگی خط فک پیدا میکنیم. و این تغییرات به دلیل کاهش کلاژن بدن، کاهش تراکم استخوانی و تغییرات هورمونی ماه. بازم میگم من قصد ترسوندن شما رو ندارم، ولی اینها رو میگم که با هم آماده بشیم برای این تغییرات. روتین پوستی در 30 سالگی دیگه فقط در مورد محافظت نیست، چیزی که ما در 20 سالگی داشتیم، به خاطر که ما در 20 سالگی حد اکثر مقدار کلاژن رو داشتیم و فقط میخواستیم از اون محافظت کنیم، ولی در 30 سالگی به غیر از محافظت باید به دنبال ترمیم هم باشیم و با گفتن این حرف میریم سراغ موادی که ما برای روتین پوستیمون بهشون احتیاج داریم. قدم اول استفاده از پاک کننده ها هستن. پاکسازی صورت یک قدم ساده و بیسیکه ولی اغلب اوقات دست کم گرفته میشه. ما یک ویدیو کامل در مورد شوینده های پوستی درست کردیم که شما بتونید به راحتی شوینده پوستی مناسب پوست خودتون رو انتخاب کنید که لینکش رو میذارم این بالا. در مورد شوینده ها نکته‌ای که باید در نظر گرفته بشه اینه که شوینده ها 2 مدل هستن، شوینده های ساده و شوینده های اکتیو دار. اکتیوی که میگیم منظورمون مواد فعالی هستن که وجودشون توی کرم ها، سرم ها و شوینده ها اثر به خصوصی میذاره. یعنی چی؟ مثلا وقتی میگیم ویتامین C یک اکتیو و فعاله، وقتی در یک کرمی استفاده بشه ما ازش خاصیت روشن کنندگی انتظار داریم، یا مثلا اسیدهای لایه بردار انتظار لایه برداری داریم.
اینو گفتم برای کسایی که اول راهن و با این اصطلاحات آشنا نیستن هنوز. پس گفتیم که شوینده ها یا ساده هستن یا اکتیو دار. اگه شوینده شما اکتیو داره نباید هر شب استفاده بشه و باید چند شب در هفته استفاده بشه. ولی شوینده های ساده میشه هر شب استفاده بشه. اگه شما پوست چربی دارین و میخواین پاک کنندگی بیشتر داشته باشین، منافذ پوست خودتون رو پاک کنین، احتمالاً دوست داشته باشین از شوینده های اکتیو دار استفاده کنید، مثل شوینده هایی که حاوی سالسیلیک اسیده که منافذ پوست شما رو پاکسازی میکنه. قدم دوم لایه بردارها هستن و من در مورد لایه بردارهای فیزیکی صحبت نمی کنم. الان دیگه موقعشه که لایه بردارهای فیزیکی و سختی که در دهه 20 استفاده میکردین رو دور بندازین. شاید پوست شما میتونست این اسکراب ها توی 20 سالگی تحمل کنه، ولی هر چقدر به 30 سالگی نزدیک میشیم و توی 30 سالگی پوست ما حساس تر میشه به التهاب ها و واکنش های شدیدتری نشون میده. پس زمانش رسیده که اسید لایه بردار شیمیایی خودتون رو انتخاب کنین. بیس قضیه و قانون قضیه اینه که اگر مشکل پوستی خاصی ندارین، برین سراغ لایه بردارهای شیمیایی که به تولید کلاژن شما کمک میکنه. اگر از دنبال کننده های این کانال باشین، میدونین که لایه بردار مورد علاقه من گلایکولیک اسید هست که کوچکترین AHA هست یا همون آلفا هیدروکسی اسیده و همین کوچیکیش باعث میشه که به عمق پوست نفوذ کنه و تولید کلاژن رو افزایش بده. و همینجا بگم که ما یک ویدیو کامل در مورد اسیدهای لایه بردار داریم. اگه این اصطلاحات براتون ناآشنا هستن و دوست دارین که اسیدهای لایه بردار رو بهتر بشناسین، به این لینک مراجعه کنین که ما در مورد اسیدها به طور کامل توضیح دادیم. هر مدلی از اسیدهای لایه بردار یک کار به خصوص انجام میده. مثلا لاکتیک اسید روشن کننده هست که گلایکولیک اسید بیشتر کلاژن سازه. پس اگر شما فردی هستین که هدف خاصی ندارین از استفاده از لایه بردارها و تازه کار هستین تو این قضیه، از محصولاتی استفاده کنین که گلایکولیک اسید دارن و سعی کنین در شب اینها رو استفاده کنین، چون که وقتی ما از اسیدها استفاده میکنیم پوستمون کمی به آفتاب حساس تر میشه و همونطور که گفتم لاکتیک اسید هم به روشن کنندگی پوست کمک میکنه و ترکیب اینها یکی از بهترین ترکیب ها هست. و اگر مشکل کنترل چربی پوست دارین و مشکل آکنه دارین، سالسیلیک اسید برای این مورد خیلی کمک کننده هست. و البته من یک ویدیو کامل هم در مورد تفاوت ها و کاربردهای متفاوت گلایکولیک اسید و سالسیلیک اسید هم ساختم که لینکش رو میذارم این بالا. از کرم هایی که اول ویدیو معرفی شده یکیش کرم درمالیفت بود که توی کرم درمالیفت سالسیلیک اسید به کار رفته. مرحله سوم سرم ها هستن. اینجا جاییه که میتونین پول هاتون رو سرمایه گذاری کنین، چرا که سرم ها از اون مواردی هستن که به طور مستقیم تاثیرگذاری دارن. وقتی ما در مورد سرم ها توی 30 سالگی صحبت میکنیم، دارین در مورد 2 مشکل اصلی صحبت میکنیم که خیلی بزرگ و نمایان هستن. من در مورد چین و چروک‌ها صحبت نمی کنم، در مورد تغییرات رنگ پوست صحبت میکنم. چیزی که در 30 سالگی پوست ما رو پیرتر نشون میده و حالت به هم ریختگی و نامرتبی روی صورت ما داره، همون لکه‌های صورت هستن که برای بعضی لکه‌های قهوه‌ای هستن و بعضی لکه‌های قرمز هستن. پس وقتی دارین توی 30 سالگی به سرم‌های پوستی فکر میکنین، بدونین که دارین لکه‌های قهوه‌ای رو تحت تاثیر قرار میدین یا لکه‌های قرمز رو. بیاین ساده سازیش کنیم و اول در مورد لکه‌های قهوه‌ای صحبت کنیم. اغلب اوقات وقتی ما در مورد روشن کنندگی پوست صحبت می‌کنیم، اولین سرمی که به ذهن همه میاد سرم ویتامین C هست، ولی باید بدونین که این سرم به تنهایی کارایی نداره. همینطور که ما توی ویدیو ضد لک به طور کامل توضیح دادیم، این ماده باید با مواد دیگه همراه باشه تا کارایی و اثرگذاری خوب خودش داشته باشه. بسیاری از محصولات در بازار هستن که مواد دیگه هم همراه خودشون دارن، مثل نایسینامید، کوجیک اسید و آربیوتین. این مواد در کنار ویتامین C میتونن تاثیرات فوق‌العاده‌ای داشته باشن. و اگر مشکل شما لکه‌های قرمز پوسته و حتی روزاسته دارین، باید دنبال محصولاتی باشین که حاوی آزالیک اسید هستن. ما یک ویدیو کامل در مورد آزالیک اسید درست کردیم که لینکش رو میذارم این بالا. با دیدن این ویدیو به طور کامل با این ماده آشنا میشین و به شما کمک میکنه که یک خرید بهتر داشته باشین.
و همینطور میتونید دنبال محصولاتی باشین که حاوی جوی دوسر، سنتلا و آرنیکا هست که خود عصاره گیاه آرنیکا یک ماده ضد التهاب قوی هست. بریم سراغ کرم‌های دور چشم. وقتی وارد دهه 30 زندگیمون میشیم دیگه فقط ما نگران چروک‌های صورت نیستیم و باید دنبال محصولاتی باشیم که کلاژن پوست رو هم افزایش میدن. موادی مثل رتینول و پپتاید توی کرم‌های دور چشم و محصولاتی که استفاده می‌کنیم برای این ناحیه میتونه کمک کننده باشه. و دسته بعدی رتینول ها هستن. من رتینول ها رو زیر مجموعه سرم ها، تونرها یا مرطوب کننده ها نمیذارم. رتینول ها توی دنیای من دسته خودشونو دارن، چون خیلی مهمه که شما دارین از چه رتینوئیدی استفاده میکنید و دفعات اون و درصد اون برای شما چقدره. به خاطر اینکه بعضی از افراد میتونن اون رو 3 شب در هفته، بعضیا 4 شب در هفته و بعضی 5 شب در هفته تحمل کنن و این فرد به فرد متفاوته. اگر تا الان با رتینول ها آشنا نبودین و اطلاعی از مدل ها و درصدهای اون ندارین و نمیدونین کدوم برای شما مناسبه، من یک ویدیو کامل در این مورد درست کردم که لینکش رو میذارم این بالا. میتونین به این ویدیو مراجعه کنین و با این مواد آشنا بشین و از فواید اون بهره مند بشین. برای به طور کلی میتونم اینطور بگم که در این مورد به خصوص استمرار به غلظت و درصد ارجحیت داره و ما نتیجه خوب رو وقتی میگیریم که در این کار استمرار داشته باشیم و قانون اینه که وقتی تازه میخواین از این مواد استفاده کنین از درصدهای کم و مدل‌های سبک‌تر شروع کنید. مورد بعدی مرطوب کننده ها هستن. مرطوب کننده ها به این صورت هستن که ساده هستن و اکتیو دار. یه جورایی میشه گفت که شبیه شوینده ها هستن. یکی از بهترین اکتیوهایی که میشه توی مرطوب کننده ها وجود داشته باشه ویتامین C هست و مرطوب کننده هایی که گلیسرین بیس اونها هست بهتر از اونهایی هست که بیس HA یا همون هیالورونیک اسید دارن که در مورد مرطوب کننده هایی که اول ویدیو معرفی کردیم هر دو حاوی گلیسرین هستن. حالا که به طور کامل با موادی که میتونن توی روتین پوستی ما در 30 سالگی تاثیر مثبت داشته باشن آشنا شدیم، بریم سر مقایسه خودمون. مرطوب کننده هایی که اول ویدیو معرفی شدن هر دو مرطوب کننده های ایرانی هستن و هر دو از مارک‌های شناخته شده بازار هستن. چیزی که توجه منو جلب کرده اینه که هر دو این کرم ها حاوی گلیسرین هستن، ولی کرم درمالیفت حاوی سالسیلیک اسید هم هست که سالسیلیک اسید کمک میکنه که منافذ ما پاکسازی بشن و چربی پوست رو کنترل میکنه و از آکنه جلوگیری میکنه. پس انتخاب من کرم درمالیفته، ولی مثل همیشه انتخاب با شماست. اگه این ویدیو رو دوست داشتین صفحه من رو فالو کنین. اگه از یوتیوب میان صفحه من رو سابسکرایب کنین. من شماره خودم رو هم میذارم اینجا. اگر انتقادی یا پیشنهادی داشتین خوشحال میشم من مطرح کنین و اینو بدونین که پریام مراقب سلول به سلول شماست. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.